یه شرط بندی باعث میشه که این خانم آقا یه هفته رو اونم تو یه اتاق اونم روی یه تخت با هم که زندگی کنن. سلام به چنل خودتون خوش اومدید. مرسی که همراهمون هستید. توی این ویدیو میخوام خلاصه یه فیلم فوق‌العاده باحال و جذاب رو براتون تعریف کنم. پس قبل از شروع حتما چنلمون رو سابسکرایب کنید، زنگولمون رو برای دیدن ویدیوهای جدیدمون بذارید و این ویدیو رو هم لایک کنید. نظری هم دارید تو کامنت ها حتما بهم بگید. اسم این فیلم جذاب هستش فاجعه زیبا یا Beautiful Disaster. این فیلم محصول سال 2023 و ساخت آمریکا. داستان فیلم با یه دختر به اسم ابی شروع میشه که داره شهرش رو عوض میکنه و قرار دانشجو بشه، اونم توی ایالت دیگه. دوست صمیمی ابی که با هم دیگه همخوابگاهی هستن یه دوست پسر داره به اسم شپلی که این دو نفر رو به یه مسابقه زیرزمینی بوکس دعوت میکنه. چرا؟ چون پسرعموی این شپلی توی این مسابقه قراره شرکت کنه. ابی اونجا شاهد مسابقه فوق‌العاده وحشتناک و جذابه. ابی برای اولین بار اونجا تراویس که معروف به سگ دیوونه رو میبینه. یه حس خیلی عجیبی نسبت به این مرد داره. بله، تراویس هم ناخواسته نگاش روی ابی باقی میمونه. تراویس در حین اینکه داره مبارزه میکنه هر بار میاد پیش ابی و یه جورایی در حین مبارزه با ابی لاس میزنه و میخواد ازش یه سری اطلاعات بکشه بیرون. با مشت محکمی که تراویس به حریفش میزنه خون اون کاملا روی لباس و صورت ابی میپاشه. تراویس به ابی میگه که اومدن تو اینجا خیلی به نفع من نیست چون باعث میشه که حواسم پرت بشه و اونجا بهش یه لقب جدید به اسم کبوتر رو میده. ابی هم نمیتونه از فکر این پسر هیچ جوری در بیاد و حتی خوابش رو میبینه. در کمال تعجب ابی تراویس رو میبینه که اونم مثل خودش یه دانشجوی معمولیه و اصلا باورش نمیشه که این یارو با اون همه تتو اون مبارزه مثل خودش یه دانشجو باشه. ابی همون اول کار آب پاکی رو میریزه رو دست تراویس میگه من آدمایی مثل تو خوشم نمیاد. اما تراویس میگه اوکی، ولی همه از پسرایی مثل من خوشش رو میاد. از شانس ابی یک کلاس مشترک با تراویس برداشته. تراویس میره کنارش میشینه و مچ ابی رو موقعی که داره عکسای اون رو تو اینترنت میبینه رو میگیره. او شت. اما ابی واسه اینکه دست پیشو بگیره پس بگیره بهش میگه اوکی من نمیخوام وقت تو زیاد روم هر در روز بهت بگم من با پسری مثل تو عمرم بخوابم دندونو بکش. اما تراویس اصلا گوشش بدهگار نیست و بهش میگه اوکیه ساعتش میام دنبالت. عاشق اینجور پسرام و با یه موتور خیلی باحال میاد دم در خوابگاه دنبال ابی. ابی تمام تلاش خودش رو میکنه که این بیرون رفتنشون شبیه یه دیت نباشه، اما خب خیلی هم نمیشه گفت موفقه. تراویس که اصلا نمیخواد کم بیاره میگه اوکی یا حداقل دوست باشیم، دوست که میتونیم باشیم. و خب ابی که دیگه نمیدونه باید چی به تراویس بگه قبول میکنه که با هم دیگه دوست باشن، اونم یه دوست معمولی. توی گپ و گفتشون ابی متوجه میشه که مادر تراویس وقتی 3 سالش بوده مرده و اون یه پدر داره با 5 تا برادر. اولالا. و اینکه تراویس برای درآوردن پول دانشگاه مبارزه میکنه و خب یه جورایی از این طریق پول در میاره، هم پولش خوبه همین که کار باحالیه. ابی توی دانشگاه با یه پسر جذاب دیگه آشنا میشه که زنه یه جورایی میزنه وسط داستانش. اسم این پسرم پارکر. توی خوابگاه یه مشکل تاسیساتی به وجود میاد و آبشون قطع میشه. واسه همین ابی و دوستش مهاجرت میکنن میرن خونه دوست پسر دوستش که اونجا همخونه‌ایه با تراویس. اما ابی اینو نمیدونسته. وقتی که میرسه اونجا تازه متوجه میشه، اما خب جایی برای رفتن نداره و مجبوره که اونجا بمونه. ابی که تو خونه داره درس میخونه مچ تراویس رو در حال زارتان زورتار کردن با یه دختری میگیره و خب تراویس هم اونو میبینه. بعدش هم دختره پا میشه میره. ابی توی خواب به اندام خصوصی تراویس دست میزنه، اما یه جوری به نظر میرسه که انگار تراویس این کارو کرده و باعث میشه همکاری درست حسابی به این 2 نفر شکل بگیره و ابی هرچی از دستش میاد پرت میکنه به سمت تراویس. ابی یه جورایی روی پارکر کراش زده و هر جور شده دلش میخواد یه دیت با این پسر بره. این پسر هم از شانسش استفاده میکنه و به ابی پیشنهاد یه دیت میده و با هم میرن سر یه قرار.
پارکر ابی رو برمی‌داره میبره سر یکی از مسابقه‌های تراویس و اونجا تراویس وقتی اونا رو با هم دیگه میبینه رسما دیوونه میشه. تراویس با ابی دعواش میشه و میگه که این چه وضع لباس پوشیدن اول، بعدن چرا از تو پیامای منو جواب نمیدی و این داستان و با هم جر و بحث میکنن. اما ابی به تراویس میگه که بهتره که مبارزه نکنه چون این یارویی که داره باش مبارزه میکنه خیلی گنده است و ممکنه بزنه آشو داشش کنه. اما تراویس میگه خب پس بیا داستان جالبش کنی و بیا با هم شرط ببندیم اگه این یارو حتی اگه بتونه هم یه ضربه بزنه بهت قول میدم که یه هفته نمیکنه، اما اگه نتونه بزنه تو باید 1 ماه نه 3 ماه پیش من بمونی. ابی میگه اوکی اگه بردی که حله، ولی یادت باشه هیچ وقت قرار نیست باید بخوابم، پس الکی به دلت صابون نزن. در کمال حیرت تراویس مسابقه رو میبره و خب ابی حالا مجبوره که 1 ماهو با تراویس زندگی کنه، اونم دقیقاً تو یه اتاق روی یه تخت. ابی میخواد پارکر رو ببوسه که یهو تراویس از ناکجا آباد پیداش میشه و نمیذاره این اتفاق بیفته و پارکر رو یه جوری فراری میده و این دو نفر مجبورن که سر شرط 1 ماهشون بمونه. و خب ابی برمیگرده اونجا و با تراویس شروع میکنه به زندگی کردن. روزها یکی پشت سر اون یکی میگذره و همچنان هیچ اتفاقی بین ابی و تراویس نمیافته. رابطه این دو نفرم واقعا خوب شده، در کنار همدیگه واقعا مچ خوبی ان. حتی تراویس به ابی کمک میکنه که بدنش رو قوی تر کنه و تراویس ابی رو با خودش میبره خونهشون تا خانواده‌اش رو ببینن و اونجا ابی با برادرای تراویس بازی میکنه و معلوم میشه که ابی دختر یه پوکرباز حرفه‌ایه و حتی خودشم به خوششانس شماره 13 معروفه و خب عمه‌شون رو شوکه میکنه. اما اونا از دیدن ابی واقعا هیجان زده میشن و خیلی خوشحالن که باهاش بازی کردن و شماره 13 اونا رو تلکه کرده. رابطه اونا واقعا وارد مرحله جدیدی شده و یه جورایی نسبت به هم دیگه علاوه بر این که از هم خوششون میاد کشش جلو کردن و یه شب که دارن با هم دیگه مسخره بازی در میارن، وقتی که خیلی به هم نزدیک میشن شروع میکنن به باز هم میزنه تو پر تراویس و پا میشه میره و با دوستش حرف میزنه و میگه خیلی نگرانم، خیلی میترسم چون فکر میکنم که عاشق تراویس شدم. من نمیدونم چه غلطی بکنم. اما تراویس یه پیام روی گوشی ابی میبینه و فکر میکنه ابی داره به یکی دیگه لاس میزنه و قرار میذاره واسه همین خونه میذاره میره. اما بعدا متوجه میشه که گند زده و در اصل اون کسی که ابی بهش پیام داده باباش بوده نه دوست پسرش. ابی هم عصبی میشه میذاره میره. وقتی ابی توی کتابخونه است یا پارکر سر و کلش پیدا میشه، ابی رو برمی‌داره میبره یه جا که نگو اونجا سورپرایز پارتی ابیه. ابی و تراویس حتی توی تولدم کوتاه نمیان و اونجا با هم دعوا میکنن و خب ابی بهش میگه که اوکی حتی دیگه لازم نیست منو ببینی چون شرطمون هم داره تموم میشه. ابی از دستش کفریه و میگه این گرفتن این تولد نمیتونه هیچی رو بین ما درست کنه و تو کل شب بهم بی‌محلی کردی که تراویس میگه نمیتونستم خودم رو کنترل کنم مثلا همین مجبور بودم ازت دوری کنم و همونجا دوباره میپرن رو هم دیگه و خب همدیگه رو خیلی پر از احساس و البته وحشت میکشه و رو تراویس میاره بالا و تراویس به ابی اعتراف میکنه که دیوونه وار عاشقش رو نمیتونه واقعا بدون اون زندگی کنه و خب همین قلب ابی رو پروانه‌ای میکنه. اما خب ابی مسته و خب همه چی یادش نمیمونه. فردا صبحش ابی دیگه نمیتونه واقعا تحمل کنه که با تراویس نباشه، که یه حرکت خفن ماساژ دادن یه کاری میکنه که با هم دیگه بخوابن. فردا صبح ابی همه وسایلش رو جمع میکنه و انگار به تنظیمات کارخونه‌اش برمیگرده و میذاره میره. تراویس رو ول میکنه و برمیگرده خواب. اما اونجا با یه یارویی روبرو میشه که از سمت باباش اومده و بهش میگه که جون باباش در خطره، اگه میخواد که باباشو نجات بده باید بیاد و بازی کنه و پول در بیاره. تراویس رسما دیوونه شده و همش داره دنبال ابی میگرده که این ابی این دختر کجا رفته چرا نیست. ابی برای نجات دادن پدرش مجبور شه بازی کنه. تراویس که جوره بی خیالش نمیشه موقعیتش رو ردیابی میکنه و میره دنبالش که ابی رو ببینه. ابی بازی میکنه پول در میاره اما یه یاروی پیداش میشه و پول ازش میگیره. واسه همین به باباش زنگ میزنه که باید فرار کنه. وقتی که این مرد میخواد از ابی سوء استفاده کنه یهو در وا میشه، تراویس مثل یه قهرمان با شکوه میاد و ابی رو نجات میده.
اون شب فویس حاضر میشه به جای ابی بره مسابقه بده و اون پولی که این یارو میخواد و براش در بیاره تا دست از سر ابی برداره. متاسفانه ابی متوجه میشه که پدرش ازش باز هم سوء استفاده کرده و یه جورایی سرشو کلا گذاشته و همه پول دست اون از قصد پای ابی رو به این داستان باز کرده. در همین حینم تراویس داره با یه گولاخه مسابقه میده. خب البته که لتو پار میشه اما در نهایت ابی پیداش میکنه و نجاتش میده. بعد از همه این اتفاقا ابی هم به تراویس اعتراف میکنه که عاشقشه، همدیگر رو میبوسن و یه شب دیگه یا حادثه با همدیگه میگذرونن و در نهایت اونا میمونن و یه عالمه پولی که ابی پیدا کرده و این داستان فوق العاده تموم میشه. راستی منتظر خلاصه دوم این فیلم هم باشید. مرسی که تا آخر این ویدیو هم همراه ما بودید. ازتون میخوام چنلمون رو سابسکرایب کنید، زنگولمون رو بزنید و این ویدیو رو هم برای دادن انرژی بیشتر بهمون لایک کنید. توی ویدیوهای بعدی حتما میبینمتون. فعلا بای.